کی زنگ میزنه؟ برجو. چه میگه؟ نمیدونم، گوش ندادم. تلفن رو روش قطع کردم. تازه مگه نگفتی امشب شب خودمونه؟ کسی شبمون خراب نمیکنه. کجا؟ سفره رو آماده کنم. چیه برجو، چی شده؟ تو چرا زنگای منو جواب نمیدی آخه؟ ها، به خاطر همین الان اینجایی؟ آی داداشم تو کیفت نامه گذاشته. نامه چی؟